بسم الله الرحمن الرحیم. خب یکی از خاطرات خیلی خوبی که من از قدیم یادمه، حالا این قضیه شاید مال 20-25 سال پیش باشه، تو تمام کوچه‌های تهران شبا که مثلا دیگه هوا تاریک میشد خیلی جمع میشدن اونجا، از حالا حتی بزرگترای محله ها، تیر دروازه هر کی تو خونش داشت می آوردن میذاشتن تیغی فوتبال بازی میکردن، چه تو پارک‌ها چه تو محلات. این کار خیلی اتفاق میفت. من خودم یادمه پدرم، عموام همه این کارو میکردن، یعنی پشت به پشت تیرک میذاشتن. عزیزان قدیما یادشونه. حالا بعضا یه توپ داشتن، یه توپ هم یدک داشتن، این توپو می‌خریدن با اون حال و هوای خودش که به فرض مثال توپا رو برمی داشتن دولایه میکردن. هر کسی هم روش مخصوص خودشو داشت. یه سری سلایه میکردن، مدل‌های مختلف داشت، مثلا دایره‌ای میزدن، تیغ مینداختن روش، به قولی با زانو فشار می‌آوردن، توپا رو دولایه میکردن و یه شور و حالی بود اصلا تو محله‌های تهران. اتفاق خیلی خوبی که شاید تو اون دوران افتاد و کم کم کمرنگ شد. میدونید اون دوران اسطوره‌هایی که توی فوتبال ما اومدن مثل وحید شمسایی، حیدریان، همه این بازیکن‌ها اینا همه گل کوچیک باز بودن، اومدن کار کردن. کم کم کمرنگ شد و الان می‌بینی خلاقیت تو فوتبال ما به شدت کمتر شده. نسل جدید خلاقیتشون کمتره چون اونا پتانسیلشون بیشتر بود، میومدن بازی می‌کردن. حالا جالب اینه که الان مربیای خارجی که اون روی کار اومدن، صحبتایی که میکنن بیشتر فوتبال رفته توی رده‌های پایه، رفته رو 2-2 3-3 دارن فوتبال بازی میکنن. یعنی همون چیزی که قدیم بازی میکردن الان دارن به صورت مدرن یاد میدن، اما متاسفانه تو تهران کمرنگ شده. حالا خدا رو شکر کاری که الحمدلله شهرداری و سپاه داره این کارو انجام میده. بزرگترین رویداد بحث گل کوچیک محلات رو دارن دوباره زنده میکنن. هم بحث استعدادیابی دوباره صورت میگیره، هم بحث نوستالژی که قدیم این کارو انجام میدادن، یاد و خاطره دوباره زنده میشه. کار بسیار خوبیه، ارزنده است. حالا امیدوارم 26 اردیبهشت ماه هم که حالا اون 5000 تا تیمی که به هر حال جمع میشن توی مسابقات یادآور اون روزها باشن. شنیدم که گفتن که خیلی قدیمی‌ها دارن میان، این خودش خیلی خوبه، واقعا روحیه میده بهمون. کار بسیار قشنگیه و بعد عرض کنم که من از همین الانم میگم قطعا این جام مال بچهای شرق تهرانه، مال بچهای پیروزی نیرو هوایی تهرانو دارن میان. میدونم تیمای خیلی خوبی دارن تو مسابقات شرکت میکنن، قطعا مال ما جام و میام که انشالله تو مسابقات این جامو ببریم.